درود بیننده ارجمند، برنامه اخبار آزادی با خبرهای تازه تاجیکستان و جهان تقدیم شما می شود. امروز جمعه 31 ایور است. حالا توجه کنید به سرخطی موضوعهای برنامه. عید مهاجران تاجیک در خارج و تفاوت با جشن مردم در داخل تاجیکستان. کرونا ویروس در اردوگاه پناهجویان. فراریان جنگ سوریه از گسترش کرونا ویروس در محل زیست موقت خود نگرانند. ترک کردن خانه بسیار سخت بود. آدمان در پیش چشم ما مردند. پاندمی کرونا ویروس فروش محصولات خوراکواری را در بازارهای تاجیکستان که معمولا در آستانه عیدها اوج می‌گرفت کمرنگ کرد. من کم خرید کردیم 300 400 سال گذشته از عید چند قضیه شرایط نگاه کرده. امروز در تاجیکستان ساکنان عید قربان را تجلیل کردند و در کشور روز استراحت رسمی است. امسال دومین عید مذهبی در زمان خروج پاندمی کرونا ویروس است که به نماز دستجمعی برگزار می شود. مقامات همچنان از ساکنان خواستند عید گردک نکنند و از مهمانی رفتن بنابر خوف گسترش ویروس پرهیز نمایند. همکارم افسانه اکابرشویه امروز به کوچه های شهر دوشنبه برآمد و از مردم پرسید که چگونه عید را تجلیل کردند. عید قربان دومین عید مذهبی در زمان خروج پاندمی کرونا ویروس است که مقامات تجلیلش را منع کردند. مقامات هدف از این تصمیم را پیشگیری از گسترش بیماری همگیر گفتند. برخی از ساکنان بر این باورند که تنظیم مراسم عید گردک ناممکن است. در روز عید قربان ما با چندی از ساکنان دوشنبه صحبت کردیم و از آنها پرسیدیم که عید را تجلیل کردند یا نه. خیر طلبات است، این رو هم باید نادیده نگیریم، لیکن چی طوره که میبینیم خواهیم نخواهیم مردمی که عید میکند کار خود رو میکند. عید به نماز عید نیست آخه، عید با نماز عید به نماز شکبر. خیلی ایدای پیش نقص بود که آزاد عید میکردیم، حاضر کرانتینه گفته نمیمونن عید کنی. ساعت 6 برآمدم، نه که عید زور گذشته، عیدی گذشته نه که زور گذشت عید. چقدر زور گذشت؟ هم خیلی دراش نایی کده. نه اکنون رفتم زدن اون نه که ما چی خونه خیش تبار نرم دور کوته نکنیم. اگر وای میگفت که انا همین خیش تبار بود اومده یک دور کوته نکرد. تاجیکان برون مرزی در کشورهای گوناگون عالم هم امروز عید قربان را تجلیل کردند. در روسیه که یک قسمی از اهالیش مسلمان است، مهاجران کاری تاجیک صبح امروز را با نماز دستجمعی و دیگر سنت‌های عید آغاز کردند. در برخی از ولایت‌های روسیه نماز بنابر خوف پهنشوی کرونا ویروس دایر نشد. همکار ما مومن احمدی با استفاده از ویدیوهای خود مهاجران گزارش آماده کرد که آن را حالا همراه می‌بینیم. عید ما در شهر مسکو نماز عید. مهاجران تاجیک در مسکو نماز عید قربان را گذاشتند. هرچند نگرانی ها از سرایت کرونا ویروس در بین ازدحام زیاد همچنان وجود دارد. مقامات شهر اجازه نماز دست جمعی را دادند. در شهر و ولایت های روسیه با در نظر داشت تعداد گرفتاران کووید 19 این اجازه داده شد. در برخی از گوشه های روسیه که تعداد گرفتاران کرونا ویروس زیاد است، از بیم سرایت بیشتر ویروس نماز را اجازه ندادند. درهای مسجد بسته، مردم ما نمیمونند که نماز خوانند. نماز عید من شهر ماگنیتوگورسک. در کشورهای مثل ترکیه و کره جنوبی که تعداد گرفتاران کرونا ویروس تا اندازه کاهش یافته است، چاره‌بینی‌های عمومی با پوشیدن نقاب و رعایت فاصله اجازت است. با کل مردم خلق مسلمان عید مبارک باید. اینجا هم کره جنوبی مسلمانان اجازه یافتند تا نماز گذارند. ده تاش پولین پربد با بیرون خطی. سلام علیکم مردمی. ترکیه یک کشور دیگری مهاجرپذیر از تاجیکستان. کاربران گفتند که در برگزاری نماز عید مشکل نداشتند. السلام علیکم کارمندان رادیوی آزادی. صحنه پس از انجام نماز در یک ساختمان مسکو، مهاجران یکی از رکن‌های عید قربان را به جا می‌آورند. ما امروز در یکی از ساختمان‌های شهر مسکو بعد از نماز عید داریم قربانی میکنیم انشالله. در تاجیکستان بنابر خطر دامن زدن کرونا ویروس نماز دست جمعی را اجازه ندادند.
پزشکان و روحانیان نیز گفتند که بهتر است مردم برای احتیاط زیاد جمع نشوند و به جایهای جمعیتی نروند. نماز عیدم تمام. برمیگردیم به تاجیکستان. پاندمی کرونا ویروس حال و هوای تجلیل عید قربان یکی از دو عید اسلامی را در تاجیکستان کمرنگ تر کرد. ساکنان میگویند به فرق از سالهای گذشته امسال برای تجلیل از این عید دستورخوان خاکسارانه آراسته زیاد انتظار مهمانان هم نیستند. گزارش همکارم امرالدین عالموف از شهر دوشنبه. آدینه معارف در بازار مهرگان دوشنبه خشک میوه میفروشد. سالهای قبل در عرفه هر عید پیسته و چهارمغز و بادام و دیگر میوه‌های خشک از محصولات سیر خریداری بازار بود. امسال نزد دکانش سیرادم نبود. میگوید ساکنان در خرید همه گونه محصولات احتیاطکار شدند. نسبت سالهای پیشتری دیده خیلی حرکت کلان است. یک کیلو میگیریم حالی 300 گرم، نیم کیلو، 200 گرم در آمده است. پاندمی کرونا ویروس عید قربان در تاجیکستان را کم رنگ کرد. ساکنان میگویند به فرق از سالهای گذشته امسال برای تجلیل عید دسترخوان خاکسارانه آراستند و انتظار مهمانان زیاد هم نیستند. مغفرت شگنمووا میگوید سالهای پیش برای عید تا 1000 سامانی خرج میکرد. حالا چنین نیست. برای اویله خدمونده خیش تباره که نزدیکن اپا و خواهران میویند. راستی همسایه نمیویند. ما ندیدیم همسایه بیاید. دیده رمضان ده نشد همسایه نیامدن. فقط اپا و خواهران خیش تباره نزدیک. من کم خرید کردیم. 300 400 سال گذشته ای چند قضیه شرایط نگاه کرده بله. یک روز پیش از عید قربان بازارهای دوشنبه سیرادم بودند ولی مردم زیاد خرید نمی کردند. برخی هم گفتند امسال شوهران و پسران مهاجرشان در روسیه بیکار ماندند و این به وضع زندگی آنها تأثیر گذاشت. خاک برای خاطر یک عید ایام می‌خریم. ای پیشین خب 1000 سوم دانه 200 سوم ده 300 سوم ده ای نرخ یا شب کیسه کار می‌کنیم قجام. نرخ در بازارها مثل سالهای پیش بالا نرفته است. مسئولین بازارها گفتند برای تنظیم نرخ نمایشگاه تشکیل کردند تا قیمت محصولات خوراک تغییر نیابد. ستاد جمهوریوی مقابله با بیماری کووید 19 در تاجیکستان برگزاری همه گونه معرکه در روز عید قربان از جمله عید گردک را رسما منع کرد. مقامات هدف از این تصمیم را پیشگیری از گسترش بیماری همگیر گفتند. اما در بازارها به نظر می رسید که ساکنان چندان فاصله اجتماعی را رعایت نمی کنند. با رسیدن کرونا ویروس به بعضی از اردوگاه‌های پناهندگان در سوریه این نگرانی بیشتر می شود که ممکن است مرگ و میر در میان این مردم آسیب پذیر زیاد شود. جنگ تقریباً 10 ساله سوریه میلیون ها نفر را به خانمان و دربدر کرده است. خبرنگار صدای آمریکا هزر مرداک گزارش را در این باره در استانبول و با مصاحبه ها از شهر ایدلیب آماده کرد که آن را همکارم طاهری سفر تقدیم می کند. اینجا مثل محل در 100 سال پیش میماند ولی یک روز معمولی ماه ایول در شمال سوریه و در مرز با ترکیه است. میلیون ها نفر اینجا درماندند و منتظر خاتمه جنگ هستند. ترک کردن خانه بسیار سخت بود. آدمان در پیش چشم ما مردند. وقتی ما گریختیم من حیران بودم که چگونه زنده ماندم. اکثر مردم منطقه به کمک‌های غذایی احتیاج دارند که با ماشین می‌آرند. حالا خانواده‌ها می‌گویند می‌ترسند که همین کمک‌ها نیز کم می‌شود. ماه ایول سازمان ملل با صدور قطعنامه گفت از این بعد ماشین‌های امدادی می‌توانند فقط از یک مرز بین المللی بگذرند. سازمان‌های کمک رسان می‌گویند ممکن است آوردن مواد غذایی و داروواری حیاتی برای مردم کم شود. اینجا دیگر بمب نمی اندازند ولی ما به مرحله نوی وارد شدیم. ما فعالان آن را بمبارانی سرد می نامیم. حالا طرفهای جنگ مواد خوراک را به حیث وسیله برای جنگ استفاده می برند.
چند روز پیش از قطعنامه سازمان ملل شمال سوریه ضربه دیگری خورد. سرانجام کرونا ویروس به اینجا هم رسید که فقط یک ماشین برای آزمایش دارد و 95 دستگاه نفسکشی برای یک منطقه با 4 میلیون نفر. طبیبان میگویند اگر بیماری پهن شود شاید پیش آن را گرفتن نتوانند. شما اگر به مردم بگویید که در خانه در داخل خیمه مانید، آنها چگونه روز میگذرانند؟ اگر بگویید دستشان را بشویند، از کجا آب میگیرند؟ مردم به صابون و محلول های ضد ویروسی احتیاج دارند. بسیاری از این عائله ها در 8 ماه گذشته از ترس جنگ به اینجا گریختند. بزرگترین هجرت در جنگ تقریبا 10 ساله سوریه به همینجا صورت گرفته است. پیش از رسیدن کرونا ویروس هم این منطقه خدمات درست طبی نداشت. با گفته متخصصان اگر ویروس دامن زند شرایط نامناسب مرگ و میر از کووید 19 را در اینجا نظر به هر جای دیگر بالا میبرد. نیگین افشار موتورسیکلرانی 16 ساله از افغانستان امیدوار است که برای دختران دیگر در این کشور نمونه عبرت می شود و برایشان راه این نوع ورزش را باز می کند. اما او و مربیهایش از بازگشت طالبان نگرانند که ضد مشق و ورزش زنان و کار آنها هستند. ادامه موضوع در گزارش همکارم خیرامان بقازاده. موتورسیکلرانی 16 ساله از افغانستان امیدوار است که برای دختران دیگر نمونه می شود. این زمان از بازگشت طالبان نگران است. چون این راه و صحنه ها را در بسیار از کشورها می توان دید و به نوار گرفت، ولی اینجا فرق می کند. تقریبا 20 سال پیش در افغانستان ممکن بود برای موتورسیکلرانی مرد را هم بکشند، چه رسد به دختری نابالغه مثل نگین. 1 سال میشه که موتورسیکل سواری تمرین میکنم. مشاور تسلیم کسی که مرا حمایت کرده پدر و مادرم بوده، بیشتر مادرم، و دلیل اصلی که من به این رشته خواستم فعالیت داشته باشم هیجانی بودن و لذت بخش بودن این رشته بوده. نگین پس از 3 سال سرنگون شدن طالبان به دنیا آمده است. در عهد آنها سرود، موسیقی و همه نوع ورزش من بود. زنان حق نداشتند بدون مرد از خانه بیرون شوند و چهره خود را نمایان کنند. زنانی که سرکشی میکردند سنگسار میشدند. من قبل از اینکه به ورزش موتورسیکل سواری رو بیارم 3 سال تقریبا کاپیتان تیم ملی دوش بودم که وقتی آمدم موتورسیکل سواری آقایان دیدم، بچهای تیم دیدم. واقعا من هدفم این شد که بتانم برای خانمای افغانم یک الگو شوم که اونا میتونن این ورزش سخت و که خانم دیش نیست پیش برده بتونن. ولی خطر جای دارد که سیاست‌های جهانی نقشه‌های نگین را رویاب کند. از آخر سال گذشته گفت و شنید امریکا با طالبان شروع شد. جانبداران اسلام معتدل در افغانستان میترسند که تندگرایان دوباره به قدرت می آیند، ولی مادر نگین که فدراسیون موتورسپورت را در افغانستان رهبری میکند حالا در این باره فکر کردن نمیخواهد. اتو نمیتونیم بگوییم که ما هیچ نگرانی وجود نداره و ما در سیری که فعلا هستیم همینطور پیش خواهد رفتیم. حتما چالش‌های سر راه ما خواهد آمد، کما اینکه ما داریم دیدهای مختلفی را میبینیم. خیلی‌ها موافق نیستن، خیلی‌ها موافق هستن، خیلی‌ها تشویق میکنن، خیلی‌ها حتی دید منفی دارن به ورزش خانم ها، علل خصوص موتورسیکل که یک چیز استثنایی است در افغانستان. ولی خب من حمایتش میکنم تا اونجایی که توانم هست. ما و همسرم حمایتش میکنیم. قرار بود امسال نگین در سبقت‌های موتورسیکل رانی در ایران و مالایزیا شرکت کند، اما مسابقه ها به دلیل پاندمی لغو شدند. آرزوی دستیابی به جایزه و مدال را نگین به سال دیگر گذاشت. به نظر او مهم این است که تا آن وقت نظام سیاسی در افغانستان تغییر نکند. پرزیدنت افغانستان اشرف غنی امر داد که همچون عمل خیر در روزهای آتشبس 500 عضو علاوگی طالبان را از زندانها رها کنند. آتشبس 3 روزه به افتخار عید قربان از جانب طالبان پیشنهاد شد و حکومت کابل آن را دستگیری کرد. در یک سخنرانی تلویزیونش روز 31 ایول اشرف غنی گفت که از آخر فوریه به این سو 4600 عضو طالبان از زندان آزاد شدند. بیننده ارجمند، وقتی برنامه اخبار آزادی اینجا با پایان رسید. تشکر از شما که تا این لحظه ها با ما بودید. اخباری از این بیشتر را در سامانه رادیو آزادی www.azadi.org بخونید و در صفحه آزادی ویدیو در یوتیوب تماشا کنید. روزهای استراحت خوبی داشته باشید. تا دیدار در ملاقات بعدی. خدا نگهدارتان.
This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe.